4 تا نکته خیلی مهم در مورد اجرای دیوارچینی و والپست جانپناه پشت بام بالکن رو میخوام بهتون توضیح بدم. مورد اول، شما جانپناه پشت بام میشه آخرین طبقه دیگه پشت بام شما که باید حتما بیاید دیواری رو بچینید، برای اینکه اگر کسی اومد روی پشت بام شما امکان سقوط نداشته باشه، جلوی سقوطش رو بگیره. حالا این ارتفاع دیوار جانپناه چقدر باید باشه؟ ارتفاعش مبحث 4 میگه حداقل تموم شدهش بعد از کفسازی باید 110 سانتی باشه. آتش نشانی میگه نه، بهتره 120 سانتی متر باشه. برای اینکه 120 سانتی متر اجراش بکنیم ما لازم داریم که یا ستون هایی که توی طبقه پایین هستن اینجا یا ادامهشون بدیم، ستون هایی که اطراف ساختمونمون، اطراف در واقع ساختمون وجود دارن، تا 135 سانتی متر بیاریم بالا. 15 سانتی متر کفسازی داریم از پایین برای عبور لولا و شیب بندی پشت بام و بعد 120 سانتی متر بمونه. 135 سانتی بیاریمش بالا، چه این وادارا چه ستونکا رو در واقع 15 سانتی متر کفسازی انجام بدیم، 120 سانتی برای ما میمونه. پس بهتره با ادامه دادن ستون یا این وادارهای 135 سانتی اجرا بکنیم که اون 120 سانتی تموم شده برای ما بمونه. مورد دومی که وجود داره اینه که با توجه به عدم جابجایی نسبی توی این طبقه پشت بام ما نیازی به فاصله دادن و جداسازی بلوک هایی که داریم، سفال سیمانی، بلوک سیمانی، بلوک هبلکس، هر چیزی بلوکی که داریم نیاز نیستش که بیایم از در واقع وادارا فاصله بدیم. بیاید نزدیک. الان اگر که این وادار میانی بود فرض مثال یا وادار تلسکوپی بود، شما باید حتما بیاد یه یونولیت اینجا قرار میدادید به اندازه 3 سانتی متر و این بلوک رو کامل نباید میچسبونید به این وادار 3 سانت، باید جداسازیش رو انجام میدادیم. ولی برای این در واقع پشت بام ما نیازی به جداسازی به این شکل نداریم و کامل بهش بچسبونیم. پس کامل میتونیم بلوک بهش بچسبونیم. البته این برای وادارها هستش یا اون ستونکایی که بالا میاد نیاز به جداسازی نداره. ولی مثلا اینجا ما ستون خرپشته داریم، این ستون خرپشته رو باید حتما جداسازی دیوار از اینو انجام بدیم. بیاید نزدیک. جداسازی دیوار از این ستون خرپشته باید انجامش بدیم. یا اگر مثلا اینجا یه فرض مثال طبقات پایین بود، اینجا ستون داشتیم، یه بالکن بود، دیوار بالکن رو نیاز نبود به جداسازی نداریم، میتونیم کامل بچسبونیم به واداره، ولی باید از این ستون کناریش فاصله بدیم. مورد سومی که وجود داره در مورد اتصال این وادارها هستش به روی پلیت. بیاید کاملا از نزدیک بهتون نشون بدم. این قسمت رو ببینید. الان واداری که ما زدیم، پلیت رو موقع بتونریزی کار گذاشتیم. واداری که زدیم یه دونه نبشی اینجا کار کردیم، یه دونه هم نبشی باز پشتش. دور تا دورش جوشکاری شده، دور تا دور اینم جوشکاری میشه. این میشه اتصال در واقع گیردار باید باشه. با توجه به طره‌ای بودن این وادار ما طره‌ای عمل میکنه، به خاطر همین باید اتصالش گیردار باشه به روی این پلیت. دور تا دورش جوش میشه، ولی اتصال مفصلی فقط بالا پایینش جوش میشد. یا میتونیم آیین‌نامه هم گفته لچکی قرار بده، یه دونه اینجا یه دونه پشتش. البته سمت داخل در واقع قرار بدید باز بهتره، یعنی یه لچکی اینجا باشه، یه لچکی هم پشتش باشه و اون دور تا دور اون لچکی ها رو وقتی جوش میدی اتصالش میشه گیردار. پس با توجه به طره‌ای بودن این وادار حتما باید بیایم و اینو به صورت گیردار از پایین اتصالش رو انجام بدیم. و مورد آخر چهارمی که خیلی مهمه در مورد این وادارهایی که پشت بام کار میکنیم، فاصله هاشونه. فاصله هاشون توی آیین‌نامه گفته 4 متر حداکثر و کمتر باید باشه. 4 متر و کمتر باید باشه. باد اینجا ارتفاع هر چقدر که میریم بالاتر شدت باد خیلی زیادتر، بهتره اینا رو توی فاصله کمتر از جا بدیم. 3 متر بیایم اجراشو انجام بدیم. آیین‌نامه هم گفته که حداقل باید سرش حتما میلگرد بستر داشته باشه. بیاد این قسمت این گیره هستش که قلاب میره داخل این گیره ها قرار میگیره و یه رج میلگرد بستر اینجا داریم، 2 رج میلگرد بستر اینجا داریم و 3 رج اینجا داریم. این رج آخرتون رو حتما باید میلگرد بستر بذارید، یا اینکه بعداً بیاید 2 تا نبشی جوش بدید که اون نبشی هزینه بره. خب همین رج اولتون رو اگر میلگرد بستر بذارید، رج آخرتون میلگرد بستر بذارید، دیگه نیاز به اون 2 تا نبشی روی دیواره نیستش و کاملا نگهش میداره. و پس از 3 قسمت باید در واقع شما دیواره که اون جانپناه پشت بام رو حتما با میلگرد بستر قرار بدید. ما فاصله 40 سانتی متر قرار دادیم.